In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you are all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson, Grade 7 English book, Unit 14, Lesson 3, page 136 and 137. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز. خدا کنه خوب، جور، صحت و سلامت باشین شاگرد عزیز. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف هفتم، فصل 14، درس سوم، صفحات 136 و 137. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردای نهایت عزیز، قبل از اینکه درس جدید خود آغاز کنیم، یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson, we have studied 4 sections. ما در درس گذشته 4 بخش آموختیم. The first section that we have studied in the previous lesson was conversation. اولین بخش محاوره بود که ما در درس گذشته خواندیم. The second section was grammar. دومین بخش دستور زبان بود. The third section was vocabulary. سومین بخش ذخیره لغات بود. The fourth and the last section that we have studied in the previous lesson was reading. چهارمین و آخرین بخش را که ما در درس گذشته خواندیم و یاد گرفتیم بخش خواندن بود. So, in today's lesson, خب در درس امروز we are going to study 4 sections. ما قرار است 4 بخش بازم بخوانیم. The first section is conversation. اولین بخش محاوره است. The second section is vocabulary. دومین بخش ذخیره لغات است. The third section is grammar. سومین بخش دستور زبان است. The fourth and the last section is writing. چهارمین و آخرین بخش نوشتن است. شاگردای عزیز، میفهم کارهای خانگیتان انجام دادین. حتما داخل چک میکنم. قلم، پنسل، کتابچه‌تان آماده، بیاین که درس خود شروع کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Conversation، محاوره یا گفتگو. Listen and practice. گوش بگیرین و تمرین کنید. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. و معلمتان گوش بدهید زمانی که محاوره ذیل را میخواند. سپس همراه با دوست، شریک هم پارتنرتان تمرین کنین. شاگرد عزیز، من براتان میخوانم، شما هم دقت کنین. Customer، مشتری میگه May I have the menu please؟ میگه آیا میتوانم فهرست غذایی را ببینم؟ Waiter، گارسون برش میگه Here you are, sir. What would you like to order? گارسون برش میگه بفرمایید آقا، چه چیزی میل دارید سفارش بدهید؟ Customer، مشتری برش میگه Well, I always start with chicken soup. Then I would like barbecued steak. It means kebab with قابلی. برش میگه خب من همیشه با سوپ مرغ شروع میکنم. بعد گوشت کباب شده، یعنی همون کباب با قابلی میخواهم. Waiter، گارسون برش میگه And what would you like to drink؟ و چه نوشیدنی میخواهید؟ Customer، مشتری برش میگه A cola please. برش میگه یک کولا لطفاً، یا همون نوشیدنی. Waiter، گارسون برش میگه How about dessert؟ برش میگه شیرینی بعد از غذا چطور؟ یعنی چی میخوایی که نوشجان کنی بعد از غذا از شیرینی باب؟ Customer، مشتری برش میگه I never take dessert but I would have a cup of tea. برش میگه من هرگز بعد از غذا شیرینی نمیخورم، اما یک گیلاس چای می نوشم. بسیار خوب شاگرد عزیز، این بود محاوره ما و شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم به اکتیویتی بعدی خود. چی گفته شده؟ What would you like to eat when you go to a restaurant? Why؟ شاگرد عزیز، وقتی که شما به رستوران میرین چی نوش جان میکنین؟ چرا؟ فکر کنین زمانی که مثلا یاسر و جلال و قاسم یک جای میرین، شما چی نوش جان میکنین؟ یک بار فکر کنین و چیزی که نوش جان میکنین نام میگیرین. چرا؟ مثلا قابلی، مثلا کباب. چرا؟ دلیلش چی است؟
حتما پاسخ بدین. خب بریم به بخش بعدی خود. خب شاگردای عزیز، vocabulary ذخیره لغات. متوجه باشین. read the phrases. عبارت ها یا اصطلاحات بخوانید. من براتون میخوانم، دقت کنین. a cup of tea. یک پیاله یا یک گیلاس چای. a pot of tea. یک چاینک چای. a piece of cake. یک توته کیک. a glass of juice. یک گیلاس جوس. a bottle of water. یک بوتل آب. بسیار خوب شاگردای عزیز، بریم به اکتیویتی بعدی خود در بخش vocabulary ببینیم چی است. Which words go together? Take the chart. شاگردای نهایت عزیز دقت کنین. درست بر ما شما یک تیبل داده شده. تیبل دقت کنین، بر ما شما گفته که کدام کلمه با کدام کلمه یک جای میشه. مثلا ما شما نمیتونیم بگیم که یک چاینک آب. درست میگیم که یک بوتل آب. مثلا ما شما نمیگیم یک توته کافی. ما شما مثلا میگیم یک گلاس یا یک پیاله کافی. بیاین که کار کنیم. water ببینین، pot چاینک نمیشه. bottle بوتل. water bottle. آب همراه بوتل چی میشه؟ جور میشه. a bottle of water. یک بوتل آب. دومش کافی. کافی رو ما شما مثلا نمیتونیم بگیم که a piece of coffee. یک توته کافی. درست ما میگیم a cup of coffee. یک پیاله کافی. سومش bread. ما شما مثلا نمیتونیم شاگرد عزیز بگوییم که یک چاینک نان. درست یا بگوییم یک بوتل نان. درست ما میگیم یک توته نان. a piece of bread. درست bread piece. یک دانه دیگهش میمونه شاگرد عزیز چیز. شما حتما رو انجام بدین. بریم بخش بعدی خود. grammar دستور زبان. خوب دقت کنین شاگرد عزیز، بسیار یک درس جالب، درسی که ما شما خواندیم قبلا، اما بیشتر و بیشتر میخوانیم. درست خوب دقت کنین. adverbs of frequency قیود تکراری شاگرد عزیز. خب بیاین که مثالا رو بخوانیم. our schools always start by the 3rd of Hamal. it means 23rd of March. دقت کردین. our school always start. مکتب ما همیشه وقت آغاز میشه by the 3rd of Hamal. 3 حمل یعنی 23 مارچ. دومش دقت کنین. we usually have 15 days holiday in the summer. متوجه شدین. we usually always. سومش I often do my homework at home. من معمولا کارهای خانگی من در خانه انجام میدم. من اغلبا. درست often. we sometimes do our homework in the class. ببینین sometimes ما بعض اوقات کارهای خانگی خود در صنف انجام میدیم. I never neglect my homework. ما هیچ وقت، دقت کنین، هیچ وقت در انجام کارخانگیم غفلت نکردیم. neglect غفلت کردن. I rarely come late for lunch. ما بسیار ندرتاً، بسیار به طور کم یعنی بر نان چاشت ناوقت میکنم یا ناوقت میایم. I seldom go to bed very late. ببینین بسیار کم اوقات من چی میکنم؟ ناوقت خواب میکنم. Go to bed یعنی به تخت خواب رفتن. همین معنا را میده که یعنی ناوقت خواب میکنم. بسیار کم. درست؟ ببینین پایین شد شاگرد عزیز. adverb of frequency قیود تکراری. ببینین never 0% یعنی که هیچ وقت. rarely یعنی بسیار کم از 1% تا 10%. seldom بازم یعنی به ندرت یعنی ندرتاً از 10% تا 25%. sometimes یعنی بعض اوقات. فیصدی چقدر است؟ از 25% تا 75%. often یعنی اغلباً از 75% تا 90%. درست؟ و usually یعنی که معمولاً از 90 تا 99%. و always یعنی که همیشه 100%. یک نفر که مثلا یک کار را میگه، درست؟ بسیار یعنی امی چیش نشان میده شاگرد عزیز؟ امی دیاگرامش هست یا جدولش هست که مثلا احمد میگه که ما چی میکنم؟ sometimes ما بعض اوقات I sometimes do my homework in the class. ما بعض اوقات کارهای خانگی من در صنف انجام میدم. درست؟ یعنی چقدر فیصدیش امکانش هست؟ از 25% تا 75%. درست؟ خب بریم اکتیویتی بعدی شاگرد عزیز.
چی گفته شد؟ Complete the sentences with suitable adverbs of frequency. ببینین شاگرد عزیز بر ما و شما چی گفته شده؟ بر ما و شما گفته شده که چی کنین؟ جملات را همراه با adverbs of frequency یا قیود تکراری مناسب تکمیل کنین. بیاین که انجام بدیم. The first one, I خانه خالی have milk for breakfast. دقت کردین شاگرد عزیز؟ I خانه خالی always for breakfast. نوشته میکنیم I always have milk for breakfast. I always have milk for breakfast. یعنی من همیشه وقت در چای صبح، در نان صبح چی میکنم؟ شیر نوش جان میکنم. درست؟ خب شاگرد عزیز دومش ببینین. I خانه خالی have rice for dinner. چقدر اوقات در نان شب برنج نوش جان میکنین؟ درست؟ I اینجا سابجکتش I آمده، میتونیم نوشته کنیم I often. هر قدر وقتی که شما برنج نوش جان میکردین در نان شب میتونین که نوشته کنین مثلا I sometimes have rice for dinner. من بعض اوقات چی؟ برنج نوش جان میکنم در نان شب. خب شاگرد عزیز دو دانش همه براتون انجام دادم، میمانه 4 دانش دیگهش. حتما شما انجام بدین که پرکتیس یا تمرینتان شود. درست؟ خب بریم اکتیویتی بعدی ببینیم چی گفته شده. In pairs کار جورایی است. Compare these two sentences. شاگرد عزیز کار جورایی است. بر ما شما گفته که این دو جمله را چی کنین؟ مقایسه کنین. ببینین جمله اول I always have milk and butter for breakfast. من همیشه وقت شیر همراه با مسکه در چای صبح نوش جان میکنم. همیشه always. درست؟ جمله بعدی Sometimes I have milk and butter but I always have tea and breakfast. متوجه شدین؟ بعض اوقات ما در نان صبح یا در چای صبح چی؟ شیر همراه با مسکه نوش جان میکنم، مگرم همیشه وقت ما در چای صبح چای می نوشم. مقایسه کنین. درست؟ اولیش چی است؟ always. من همیشه وقت شیر همراه مسکه نوش جان میکنم. اما در جمله دوم sometimes. بعض اوقات شیر و مسکه نوش جان میکنم، مگرم همیشه وقت چی؟ چای نوش جان میکنم. فهمیده شد؟ حتما شما هم درک کردین تفاوت شه. خب بریم بخش بعدی خود writing نوشتن. Answer these questions. به سوالات ذیل پاسخ بدهید. کدام سوالات؟ When do you always have dinner? شما چی وقت نان شب را نوش جان میکنین؟ همیشه. Where do you usually have it? Breakfast. شما در کجا نوش جان میکنین؟ معمولا نان صبح را. What do you often eat or drink? اغلب اوقات شما چی می نوشید یا چی نوش جان میکنید؟ What do you sometimes have for dessert? شما بعد از نان، شیرینی بعد از نان معمولا یعنی sometimes بعض اوقات چی نوش جان میکنین؟ بعدیش What do you never have at night? شما چی چیز هیچ وقت در شب نمیخورید؟ چی چیز شما هیچ وقت در شب نمیخورید؟ What do you seldom have for lunch? بسیار کم اوقات شما چی نوش جان میکنین در غذای چاشت؟ و آخرین سوال What do you rarely have for breakfast? و چی چیز بسیار به ندرتاً شما نوش جان میکنین در چای صبح؟ حتما به سوالات پاسخ بدین شاگرد عزیز. درست؟ خب بریم اکتیویتی بعدی. Use the answers to write a paragraph in your notebook. شاگرد عزیز ما شما در اکتیویتی بعدی یا در بخش رایتینگ 7 سوال داشتیم. درست؟ همین سوالات شما جواب میتین و با استفاده از جوابات از یک پاراگراف مقبول و زیبا نوشته میکنین در کتابچه هایتان. خب شاگرد عزیز وقتش رسیده که درس امروز خدا یک جمع‌بندی داشته باشیم. اما قبل از اینکه درس امروز خدا یک جمع‌بندی کنیم ببینین شاگرد عزیز اگر کدام سوال دارین یک بار مرور کنین سوالاتتان را همونطور نمانه. باز ببینین شاگردا. یس جواد سوال داری؟ استاد امی ویتر چی معنا میده؟ بسیار خوب. جواد سوال پرسید گفت که ویتر چی معنا؟ دقت کنین ویتر کسی را نمیگه که انتظار بکشه. درست؟ ما شما داریم ویت
عالی است. waiter. waiter یعنی که گارسون. درست؟ جواد عزیز، waiter گارسون. خب شاگرد عزیز، بریم درس امروز خود یک جمع کنیم. In today's lesson we have studied 4 sections. ما شما در درس امروز 4 بخش را آموختیم. The first section was conversation. اولین بخش محاوره بود. The second section was vocabulary. دومین بخش ذخیره لغات بود. The third section was grammar. سومین بخش دستور زبان بود. The fourth and the last section was writing. چهارمین و آخرین بخش نوشتن بود. بریم به طرف کار خانگی بچه‌ها. قلم، کتابچه آماده. نوشته کنین homework، کارخانگی. Write 6 examples for adverbs of frequency. Write 6 examples for adverb of frequency. شاگردای نهایت عزیز 6 مثال یا 6 جمله نوشته میکنین که قیود تکراری را شما چی کنین؟ استفاده کنین در جملاتتان. یعنی بر قیود تکراری یا adverb of frequency که ما شما خواندیم مثال و جمله نوشته میکنین. خب شاگردای عزیز، این بود درس امروز ما شما. خدا کنه که یاد گرفته باشین. درسایتان رو بخوانین، کارهای خانگیتان هم انجام بدین. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.